تمام افرادی که با بیماران دیابتی وابسته به انسولین سر و کار دارند، والدین، دوستان، آشنایان، همکاران، مربیان بایستی در مورد علائم اولیه و هشدار دهنده کتواسیدوز دیابتی آگاهی کسب کنند و در مواقعی که علائم کتواسیدوز دیابتی رو در فرد مشاهده کردن اقدامات اولیه رو انجام بدن. سلام، باشرا بگزاده هستم، پژوهشگر و مشاور سبک زندگی سالم. توی این ویدیو میخوام در مورد افزایش قند خون، هایپرگلیسمی و کتواسیدوز دیابتی صحبت کنم. تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. مصرف ناکافی داروهای کنترل دیابت یا فراموش کردن مصرفشون و یا تزریق نکردن انسولین، عفونت، استرس، تروما، جراحی، سکته قلبی و یا مغزی، همه اینها باعث افزایش قند خون در افراد دیابتی میشه. قند خون بالای 300 ممکنه باعث بیهوشی و یا کمای دیابتی هایپراسمولار بشه. افزایش قند خون چه علائمی داره؟ پرادراری، پرنوشی، ضعف و بیحالی، گرفتگی عضلات پا، تشنج، افزایش ضربان قلب و نبض، کاهش فشار خون و بیهوشی، همه اینا علائم افزایش قند خون در افراد دیابتیه. در صورت افزایش قند خون چه کارهایی بایستی انجام بشه؟ چنانچه قند فرد دیابتی حدود 500-600 باشه، باید به صورت اورژانسی درمان بشه. پزشک از طریق رگ مایعی رو به بدن بیمار تزریق میکنه که آب بدن رو تأمین میکنه و در کنارش انسولین سریع الاثر تزریق میشه برای اینکه قند موجود در خون سوزانده بشه. اگر قند خون بالای فرد دیابتی سریعا درمان نشه، ممکنه اونو در معرض خطر قرار بده. کتواسیدوز دیابتی، بالا رفتن اسید خون. بالا رفتن اسید خون عارضه‌ای هستش که تا 5% مواقع منجر به مرگ فرد دیابتی میشه. کتواسیدوز دیابتی بیشتر در افراد دیابتی وابسته به انسولین اتفاق میفته، مخصوصا کودکان. بنابراین زمانی که علائم کتواسیدوز در فرد دیابتی مشاهده شد، باید سریعاً اون فرد رو به مراکز درمانی ارجاع بدیم و به صورت اورژانسی درمانش کنیم. همراه بیمار بایستی پرونده پزشکی و آزمایشات و داروهایی که استفاده میکنه باشه تا پزشک با توجه به شرایط بیمار اقدامات اولیه و لازم رو انجام بده. بالا رفتن اسید خون زمانی اتفاق میفته که انسولین کافی در بدن وجود نداشته باشه تا قند سلول‌های عضلات رو بسوزونه و تولید انرژی کنه. بنابراین بدن برای تامین انرژی سراغ چربی‌ها میره. زمانی که چربی‌ها انرژی بدن رو تامین میکنن، مواد شیمیایی تولید میکنن به نام کتون که این ماده شیمیایی اسیدی هست و باعث کتواسیدوز شدن فرد دیابتی میشه. کاهش سطح انسولین، اسیدی شدن خون، افزایش قند خون که به واسطه اجسام کتونی در بدن اتفاق میفته و باعث دفع شدید مایعات بدن و اختلالات الکترولیتی سدیم و پتاسیم میشه که منجر به کتواسیدوز میشه که خطر مرگ هم داره. به دلایلی اتفاق میفته: عفونت‌های شدید، تروما، سکته قلبی و مغزی، سوختگی و حالا عفونت‌های ناشی از ادرار، یعنی عفونت ادرار، عفونت‌های تنفسی و ریه. همه اینا خطر کتواسیدوز دیابتی رو در فرد دیابتی ایجاد میکنه. علائم اولیه کتواسیدوز شدن دیابتی، بالا رفتن اسید خون، چه چیزهایی میتونه باشه؟ نفس، بوی میوه میگیره، ضعف و بیحالی سراغت میاد، شکم درد و استفراغ و حال تهوع داری، از این ور زیاد میری دستشویی، از این ورم تون داری آب میخوری. اما با اینکه تون داری آب میخوری، بازم دهنت خشک و انگاری هیچی آب نخوردی. میل به خوردن غذا نداری و احساس میکنی تب کردی. معده درد شدید میشه و احساس میکنی اشتها به خوردن هیچی نداری.
علائم هشدار دهنده چه چیزهایی میتونه باشه؟ استفراغ بیش از 1 مرتبه، درد شدید شکمی، بروز اسهال 5 بار در 6 ساعت، بالا بودن قند خون، قند بالای 250 و به سختی نفس کشیدن، دفع کتون در ادرار، کاهش هوشیاری و در نهایت اغما و بیهوشی. همه اینا علائم هشدار دهنده کتف اسیدوز دیابتی هستن که باید سریعاً برای درمان اقدام کنید. اینا رو نگفتم که بترسید، چون که راههایی هم هستش برای پیشگیری از وقوع کتف اسیدوز دیابتی. انسولین تجویز شده توسط پزشک خودسرانه قطع نشه. انسولینی که پزشک براتون تایید کرده دوزش کم و زیاد نشه. انسولین تزریقی باید در زمان مشخص، در زمانی که تعیین شده تزریق بشه. موادی که حاوی قند و شکر هست کمتر مصرف بشه. در زمان بیماری بهتره که مرتب قند خون رو چک کنید. اگر دچار عفونت ادراری یا تنفسی شدید، سرما خوردید، درگیر آنفولانزا شدید یا ضرب دیدید، دچار سوختگی شدید یا سانحه‌ای براتون اتفاق افتاد، بایستی مرتب قند خونتون رو پایش کنید. مایعات زیاد بنوشید، ترجیحاً آب، غذای سالم بخورید و زمانی که علائم کتف اسیدوز رو در خودتون مشاهده کردید یا در عزیز دیابتیتون، بایستی که کتون ادرار رو چک کنید. چجوری میشه کتون ادرار رو اندازه گیری کرد؟ چه روشی وجود داره برای اندازه گیری کتون ادرار؟ برای اندازه گیری کتون ادرار نوارهایی وجود داره که آغشته به مواد کتون هستن. در اکثر داروخونه ها موجوده و به راحتی میشه تهیهش کرد. برای اندازه گیری کتون ادرار بهتره که این نوارها رو در ظرفی که حالا حاوی ادرار اون فرد دیابتی هست قرار بدیم. با توجه به شدت کتونی که در خون و ادرار فرد دیابتی وجود داره، این نوار تغییر رنگ میده و اگر مقدار کتون در ادرار زیاد بود، بایستی که به صورت اورژانسی فرد مورد درمان قرار بگیره و اگر دیر اقدام بشه برای درمانش، ممکنه باعث مرگ اون فرد دیابتی بشه. پس خیلی بایستی این مسئله رو جدی بگیرید. دوست دارید ناجی باشید و جون افراد دیابتی رو نجات بدید؟ لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون بسیار مفید و مهمه دونستن این اطلاعات و برای ما کامنت بذارید سوالات، انتقادات، پیشنهادات خودتون رو تا یوتیوب تشخیص بده این ویدیو مفید بوده و به افراد بیشتری نشون داده بشه. اگر کانال خودتون رو تا الان سابسکرایب نکردید، حتما سابسکرایب کنید، کلید زنگوله رو فشار بدید، روی گزینه آل یا همه کلیک کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی به اشتراک گذاشتیم به شما عزیزان نمایش داده بشه. با این 10 نکته طلایی میتونید به خوبی دیابت رو مدیریتش کنید. نکته طلایی اول که کاملترین نکته طلاییه: کنترل دیابت رو به دست بگیر، تحرک داشته باش و یک سبک زندگی سالم رو برای خودت انتخاب کن. نکته طلایی دوم: علائم و نشانه‌های دیابت رو بشناس. معاینات دوره‌ای رو به صورت منظم انجام بده تا اگر مبتلا به دیابت شدی زودتر تشخیص داده بشه. در مورد علائم و نشانه‌های دیابت قبلا یک ویدیو تهیه کردیم که شما میتونید به راحتی با کلیک کردن روی این لینک اون ویدیو رو ببینید. نکته طلایی سوم: استرس میتونه تأثیر بسیار زیادی بر روی دیابت داشته باشه. پس نحوه مدیریت و رفع استرس رو پیدا کن. یک ویدیو در رابطه با همین موضوع هم ما قبلا ضبط کردیم. شما میتونید با کلیک کردن روی این لینک اون ویدیو رو هم ببینید. نکته طلایی چهارم: تغذیه سالم برای مدیریت دیابت ضروریه. مطمئن باشید که برنامه غذاییتون سالم و مناسبه و از مصرف میان وعده‌های شیرین پرهیز کنید. در اینجا میخوام به 4 مورد از نکات مهم در تغذیه مناسب افراد دیابتی اشاره کنم. مضرترین غذاها و یا خوراکی‌ها برای افراد
مخصوصاً دیابتی ها چه چیزهایی میتونه باشه؟ مورد اول، شیرینی و شکلات یا کیک ها و بیسکویت ها که حاوی مقادیر زیادی قند و چربی هستند. مورد دوم، نوشیدنی های شیرین مثل نوشابه، آب میوه که حاوی قند و همچنین کالری بالایی هستند. مورد سوم، غذاهای چرب و مورد چهارم، غذاهای پرقند و پرکالری مثل نان سفید، برنج سفید و ماکارونی که میشه به جاش از نان سبوسدار، برنج قهوه‌ای و غلات استفاده کرد. برنج قهوه‌ای چیه؟ همون برنج سفید بدون پوسته هستش، اما دارای جوانه و سبوس هست و تسویه کمتری درش انجام شده و شاخص گلایسمیش 65. شاخص گلایسمی چیه؟ شاخص گلایسمی به مقدار قندی که بعد از مصرف اون مواد غذایی جذب بدن میشه شاخص گلایسمی گفته میشه. شاخص گلایسمی قند 100. مورد دوم، بهترین مواد غذایی برای افراد خصوصاً دیابتی ها، سبزیجات برگی مثل کاهو، کرم بروکلی، کلم، گشنیز که حاوی مقادیر زیادی مواد معدنی، ویتامین و فیبر هستش. ماهی مثل ماهی قزلالا، ماهی تن، ماهی سالمون که مقدار زیادی امگا 3 داره و برای سلامتی قلب و عروق هم بسیار مفیده. پروتئین ها، گوشت سفید مثل گوشت مرغ و بوقلمون، ماهی غیر چرب، نخود، لوبیا، تخم مرغ و سویا. میوه ها مثل آلبالو، سیب سبز، توت و آلوورا. غلات کامل مثل کینوا، جو و برنج قهوه‌ای که دارای فیبر بسیار بالا و قند بسیار کمی هستند و برای افراد دیابتی بسیار مناسب هستند. لبنیات کم چرب مثل ماست، پنیر، دوغ کم چرب و کم نمک. و مورد آخر، مغزها و بذرها. مغزها مثل گردو، پسته، بادوم زمینی، بادوم درختی و بذرها مثل تخم کتان و دانه چیا. مفیدترین و مضرترین نان برای افراد دیابتی چه چیزهایی هستند؟ نان ذرت و برنج بدون گلوتن، نان سبوسدار، نان آردجوی جوانه زده، نان چیا، نان تخم کتان و نان جو سیاه سبوسدار جزو مفیدترین نانها برای افراد دیابتی هستند. حالا نانهای تهیه شده با آرد سفید، نانهای شیرین، نانهایی که حاوی مقادیری میوه خشک یا کشمش هستند، اینها جزو مضرترین نانها برای افراد دیابتی هستند. یکی از پرتکرارترین سوال دیابتی ها مجازن چند قاشق برنج بخورن؟ مقدار مناسب مصرف برنج برای افراد دیابتی بستگی به عوامل مختلفی داره مثل سن، وزن، سطح فعالیت بدنیشون، هدفشون از کنترل قند خون، دستورات پزشک و یا متخصص تغذیه‌شون. به طور کلی گفته میشه که یک رژیم غذایی فرد دیابتی باید حاوی 90 تا 120 گرم کربوهیدرات در هر وعده باشه. یک قاشق غذاخوری برنج پخته شده تقریباً حاوی 10 گرم کربوهیدرات هستش. برنج قهوه‌ای میتونه انتخاب خوبی به عنوان جایگزین نان سفید و برنج سفید باشه برای افراد دیابتی. در مورد مصرف برنج کته و آبکش هم قبلا یه ویدیو ما تهیه کردیم که شما میتونید به راحتی با کلیک کردن روی این لینک اون ویدیو رو ببینید. نکته طلایی 5: برای مدیریت دیابت نیاز به انگیزه هستش. سعی کنید که با انگیزه بمونید و تغییرات مثبتی رو در زندگیتون ایجاد کنید. نکته طلایی 6: فعالیت بدنی کلید مدیریت دیابت شماست. از پیاده روی گرفته تا شنا بررسی کنید ببینید چه ورزشی برای شما مناسبه. نکته طلایی 7: صبحانه بخش مهمی از زندگی سالمه. ببینید که بهتره به عنوان یه فرد دیابتی چه مواد غذایی در وعده صبحونه‌تون گنجونده بشه. نکته طلایی
هشتم، دیابت میتونه باعث ایجاد عوارض بشه. با بالا بردن سطح آگاهیتون و آموزش دیدن در رابطه با مدیریت بهتر دیابت میتونید از این امر جلوگیری کنید، یا اگر خدایی نکرده درگیر عارضه‌ای شدید بتونید به خوبی اونو مدیریتش کنید. در مورد نوروپاتی دیابتی که یکی از شایع ترین عوارض دیابتی هاست قبلا یه ویدیو تهیه کردیم که شما میتونید اون ویدیو رو در این قسمت ببینید. نکته طلایی نهم، کنترل دیابت محدودیت نیست، بلکه میتونه به شما کمک کنه که یک سبک زندگی سالمی رو داشته باشید. و آخرین نکته طلایی ما، نکته طلایی دهم، اجازه ندید که دیابت به کل زندگی شما رو تحت تاثیر قرار بده. این شمایید که باید اونو کنترلش کنید. میدونستید که قند و شکر میتونه انسان رو معتاد کنه و کاری کنه که بدن به شدت به اون وابسته بشه؟ بله، واقعا همینطوره. ترک اونم واقعا سخته، اما شدنیه. اگر دارای اضافه وزن هستید، اگر صورتتون پر از چین و چروکه، اگر صورتتون جوش میزنه، اگر اطراف شکم و پهلوهاتون چربی هستش، اگر آدم عصبی و پرخاشگری هستید و اگر دنبال یه پوست شفاف هستید، پیشنهاد میکنم تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. وقتی گفته میشه که قند و شکر رو بایستی حذف کنیم، منظور 100% کامل نیستش، بلکه 85 تا 90% مد نظره. و نه تنها خود قند و شکر، بلکه خوراکی هایی که از قند و شکر هم تهیه میشن هم باید از برنامه غذاییمون حذف بشن، مثل نوشابه، بستنی، کیک و کلوچه و انواع اقسام سس ها و تمام خوراکی هایی که شما در سوپرمارکت ها میبینید. خیلی از افراد بعد از خوردن غذا میل شدیدی به خوردن چای دارن، حالا یا با قند و شکر یا نبات یا اینکه دیگر شیرین کننده ها. علتش میدونید چیه؟ اینکه بدنشون عادت کرده و دو اینکه این کار براشون یک امر لذت بخشه و به راحتی نمیتونن اونو کنار بذارن. همین عادت بد میتونه باعث ایجاد سکته قلبی، سکته مغزی، ایجاد کبد چرب و اضطراب در فرد بشه. توی یک ماهی که قرار قند و شکر رو از برنامه غذاییمون حذف کنیم، خوردن میوه آزاده، اما خوردن آب میوه طبیعی آزاد نیست. فیبر داخل میوه برای بدن مفیده، اما زمانی که شما یک میوه رو حالا به تعداد زیاد آبش رو بگیرید و میل کنید، قند اون میوه میتونه براتون مضر باشه. برای افرادی که غیر دیابتی هستن، خوردن عسل در این یک ماه با محدودیته. بهتره که عسل هم مصرف نکنید. افراد دیابتی، مخصوصا اونهایی که نوع 1 هستن و بیشتر دچار افت قند خون میشن، برای درمان افت قند خونشون میتونن یه قاشق غذاخوری عسل رو همراه با نصف لیوان آب مخلوط کنن و در زمان افت قند خون میل کنن. خیلی بهتر از قند و شکر و نوشابه و آب میوه‌های بازاریه. کسانی که میل زیادی به خوردن شکلات و شیرینی دارن یا کلا قند و شکر زیاد مصرف میکردن، 4-5 روز اول چالش خیلی بهشون سخت میگذره. بنابراین توصیه میشه که مدت خوابشون رو طولانی تر کنن. به تدریج میبینن که میل و هوسشون نسبت به خوراکی های شیرین کمتر میشه. کسانی که تایم خوابشون کمه، اشتهای بیشتری دارن، مضطرب هستن و میلشون نسبت به خوراکی ها یا غذاهای شیرین بیشتره. پس در مدتی که در چالش 1 ماهه حذف قند و شکر هستید، برنامه خوابتون رو هم تنظیم کنید. یکی از مواردی که در چالش ترک حذف قند و شکر به ما خیلی کمک میکنه، استفاده از پروتئین ها در وعده صبحانه است که حال و انرژی کل روزمون رو برامون تأمین میکنه.
در هفته اول چالش اگر میلتون به سمت خوراکی‌های شیرین کشید، میتونید مصرف میوه رو در برنامه غذاییتون در هفته اول بیشتر کنید. روزهای اول این چالش ممکنه با این علائم مواجه بشید: سردرد، بدن درد، تحریک پذیری شدید و خستگی. اما همه اینا موقته و کم کم متوجه میشید که انرژیتون بیشتر شده، میلتون به خوردن چیزهای شیرین کمتر شده، اشتهاتون کمتر شده، پوستتون شفافتر شده و صبحها با انرژی و نشاط بیشتری از خواب بیدار میشید. بدن برای فعالیت نیاز به انرژی داره. این انرژی رو از چه طریقی به دست میاره؟ از طریق گلوکوز یا قند. زمانی که شما وارد هفته دوم این چالش میشید، بدن برای تأمین انرژی سراغ چربی ها میره و چربی سوزی اتفاق میفته. بعد از تمام شدن این چالش 30 روزه حذف قند و شکر، شما میبینید که چربی های اطراف پهلو و شکم به شدت کم شده. یکی از اصلی ترین دلایل وجود چربی در پهلو و شکم مصرف قند و شکره. بعد از 30 روز در بدنت و ذائقه‌ت اتفاقای جالبی میفته. اون غذاهایی که هیچ طعم شیرینی رو درش احساس نمی کردی، حالا به طور محسوس اون شیرینیشو احساس می کنی. در واقع طعم اصلی غذاها رو دیگه الان کاملا درک می کنی و اون غذاها و سبزیجاتی که قبلا برات لذت بخش نبوده الان برات لذت بخش شده. بعد از 30 روز خلق و خوت بهتر میشه، اضطرابت کمتر میشه، سیستم ایمنی بدنت قوی تر میشه و کمتر مریض میشی. میزان اشتهات به شدت کاهش پیدا میکنه، تمرکزت بالاتر میشه چون سطح قند خونه دیگه بالا و پایین نمیشه. سطح هورمون تستوسترون در خانم‌ها کاهش پیدا میکنه و باعث ایجاد پوست شفافتر با جوش کمتر میشه. روند ایجاد چین و چروک در خانم‌ها کاهش پیدا میکنه. کسانی که از تنبلی تخمدان رنج میبرن بعد از چالش 30 روزه حذف قند و شکر میتونن ببینن که مشکلشون تا حدود زیادی برطرف شده. افرادی که مشکل کبد چرب داشتن میتونن بعد از این چالش 30 روزه ببینن چطور کبدشون پاکسازی شده. راستی برای دیدن ویدیوی درمان و پاکسازی کبد چرب میتونید با کلیک کردن روی این لینک برید اون ویدیو رو ببینید. از دیگر فواید حذف قند و شکر میشه به کاهش سطح مقاومت بدن به انسولین اشاره کرد، چرا که فشار کمتری به پانکراس وارد میشه. پانکراس بدن که فشار زیادی رو تحمل میکرده برای ترشح انسولین، حالا با حذف قند و شکر این فشار از روش برداشته شده. اگر تا الان ویدیوی مقاومت به انسولین رو ندیدید، با کلیک کردن روی این لینک میتونید برید این ویدیو رو ببینید. همین کاهش مقاومت به انسولین سبب افزایش حساسیت به انسولین میشه و علائم تنبلی تخمدان در خانم‌ها کمتر میشه و پریودی‌های نامنظم منظم میشه. کاهش بوی بد دهان یکی از فواید حذف قند و شکره. فایده بعدیش اینه که مغزت خسته نمیشه. اگه بعد صرف غذا احساس خستگی و خواب‌آلودگی داری، یکی از علتهاش قند بالا در بدنه. چرا که قند بالا باعث ایجاد خستگی و خواب‌آلودگی میشه. و در آخر با حذف قند و شکر قلب سالمتری داری. اورسنس CGM یکی از جدیدترین، خفن‌ترین و کوچکترین دستگاه‌های پایش قند خون دنیاست. امروزه استفاده از دستگاه‌های پایش مداوم قند خون CGM ها کنترل دیابت رو برای افراد مبتلا به دیابت، چه اونهایی که دیابت نوع 1 دارن، چه اونهایی که دیابت نوع 2 دارن و یا حتی دیابت بارداری دارن آسان‌تر کرده. به جای اندازه‌گیری قند خون از سر انگشت خیلی راحت میتونن با نصب این دستگاه‌ها روی بدنشون و متصل شدن گوشی هوشمندشون یا ساعت هوشمندشون به
این دستگاه ها از طریق بلوتوث در هر زمان و هر مکان قند خونشون رو چک کنن. البته که استفاده از این دستگاه ها در ایران خیلی کار آسونی نیستش به خاطر هزینه های بالایی که داره و اینکه شرکت های خصوصی وارد میکنن این دستگاه ها رو. اما در استرالیا، آمریکا، کانادا، اروپا استفاده از این دستگاه ها بین افراد دیابتی بسیار رایجه، چرا که اصلا بعضی کشورها کاملا رایگان این تجهیزات رو در اختیار افراد دیابتی قرار میدن. حالا اورسنس CGM چه تفاوتی با دیگر دستگاه‌های پایش مداوم قند خون داره؟ اورسنس CGM ترانسمیترش یک فلورسنت سنسور هستش که با یک دستگاه خاصی زیر پوست قرار میگیره. معمولا در بازو نصب میشه و برای قرار دادن این تراشه داخل بازو لازمه که بازو شکافته بشه. تعویض این تراشه تقریبا 10 تا 12 دقیقه زمان میبره. البته به مهارت و سرعت عمل اون شخصی که داره این کار انجام میده بستگی داره. حتما لازمه که این کار توسط تکنسین آموزش دیده انجام بشه. عمر سنسور بین 90 تا 180 روزه. البته که کارخونه سازنده تا 90 روز رو توصیه کرده، اما گفته البته که میشه طولانی تر هم از این سنسور استفاده کرد، اما شانس تموم شدن عمر باتری زیاد میشه. تو نظرات کسایی که از این دستگاه استفاده کرده بودن خوندم اگر دستگاه باتریش تموم نشد، اون ناحیه‌ای که این سنسور رو گذاشتی دچار تورم و قرمزی و حساسیت نشد، دقتش به مشکل نخورد، تو میتونی طولانی تر از این دستگاه استفاده کنی، از این دستگاه یا سنسور استفاده کنی. ترانسمیتر این دستگاه سیاه رنگ و کمی برجسته هستش و با یک چسب دقیقاً روی محل استقرار فلورسنت نصب میشه که از طریق بلوتوث به گوشی هوشمند و ساعت هوشمند متصل میشه. گفته شده این دستگاه برخلاف دکسکام G5 که به مصرف استامینوفون حساس هستش، این دستگاه حساسیتی نداره به مصرف استامینوفون، ولی خب دکسکام G5 از ورژن های قدیمی سری دکسکام هستش. الان سری های جدیدش وارد بازار شده و خیلی دیابتی ها از اون استفاده میکنن. حالا اگر کسی اینجا هستش که از دکسکام استفاده میکنه، نمونه های جدیدش، ورژن جدیدش دکسکام 6 یا 7، اگر همچنان نسبت به مصرف استامینوفون حساسیت داره این دستگاه، برای ما حتما اینجا کامنت کنید، یا اگر اطلاعی در این مورد دارید حتما برای ما کامنت کنید. این محصول داخل آمریکا ارائه شده و هیچ کدوم از شبکه‌های بهداشتی و درمانی دولتی در اروپا، استرالیا، کانادا و آمریکا اونو شامل بیمه نکردن، اما افراد میتونن به صورت شخصی خریداری کنن، هیچ مشکلی از این بابت وجود نداره. با توجه به تمام خوبی‌ها و دقتی که این دستگاه پایش مداوم قند خون داره، متاسفانه یه بدی هم داره و اون کالیبریشن شدنشه. اون نیاز به کالیبریشن داره، اونم 2 بار در روز، در صبح و شب. باید فردی که از این دستگاه استفاده میکنه در صبح و شب قند خونش رو از سر انگشتش به دستگاه گلوکومتر چک کنه و وارد اون اپی که حالا روی گوشی و ساعت هوشمندش داره که متصل به این دستگاه وارد کنه عددو تا کالیبره بشه دستگاه. در ابتدا 2 سوال ازتون میپرسم. آیا شما جزو اون دسته از افراد دیابتی هستید که دخانیات مصرف میکنه؟ یا بین دوستان و یا اطرافیانتون فرد دیابتی رو میشناسید که سیگار، قلیون یا مواد مخدر مصرف کنه؟ اگر جواب بله هستش، حتما تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید و این ویدیو رو برای دوستان و یا آشنایانتون بفرستید. توی این ویدیو قصد دارم در مورد تأثیر مصرف سیگارهای الکترونیکی، سیگارهای غیر الکترونیکی، قلیان و همچنین مواد مخدر بر روی کنترل دیابت صحبت کنم. بهتره که بدونید مصرف هر نوع دخانیاتی کنترل مناسب دیابت رو دچار اختلال میکنه و ترک اونها یکی از بهترین اقداماتی هستش که برای سلامتی و پیشگیری از عوارض دیابت میشه انجام داد. یادتون باشه که استفاده از مواد مخدر یا هر نوع دخانیات دیگه‌ای در افراد مبتلا به دیابت باعث ایجاد عوارض و در افراد غیر دیابتی باعث ایجاد دیابت نوع 2 میشه. اگر دیابت دارید و دخانیات مصرف میکنید، باید بدونید که شانس ابتلا به بیماری‌های قلبی عروقی، حمله قلبی، سکته مغزی و بیماری‌های عروقی در شما افزایش پیدا میکنه.
همه ما میدونیم ترک یا تغییر یک عادت بسیار کار سخت و دشواری هستش، اما لازم نیست بار این سختی رو تنهایی به دوش بکشید، بلکه شما میتونید از کارشناسان خبره‌ای که در این زمینه مهارت بسیار بالایی دارن، اطلاعات بالایی دارن کمک بگیرید. مطالعات نشون میده که حمایت‌های گروهی توسط کارشناسان و روانشناسان به ترک دخانیات کمک بسیار زیادی میکنه. در کنار مشاوره شما میتونید با گنجوندن روش‌های ساده در برنامه زندگی خودتون مصرف دخانیات رو قطع کنید. برخی از این روش‌ها و اقدامات شامل 1. مثبت فکر کردن. این احتمال وجود داره که شما در روند ترک احساس خستگی و ناامیدی کنید. نباید اجازه بدید که این احساس به شما غلبه کنه و شما رو دچار یأس و ناامیدی کنه، بلکه بهتره به اثرات مثبتی که ترک دخانیات بر روی آینده و سلامت جسم و روان شما میذاره فکر کنید. 2. برنامه ریزی کنید. برای ترک دخانیات زمان و تاریخ مشخص کنید. یادتون باشه تعیین کردن قاعده و قانون برای انجام هر کاری به انجام دادن بهتر اون کار کمک بسیار زیادی میکنه. 3. رژیم غذایی خودتون رو بررسی کنید. نوع رژیم غذایی در استعمال کردن و یا استعمال نکردن دخانیات نقش بسیار زیادی میذاره. مطالعات نشون میده که برخی از مواد غذایی احساس خوشایندی ایجاد میکنن برای مصرف دخانیات مثل گوشت و برخی از مواد غذایی احساس ناخوشایند ایجاد میکنن برای مصرف دخانیات مثل پنیر، سبزی و میوه ها. در مورد نوشیدنی ها هم این موضوع صدق میکنه. نوشیدن قهوه، چای و نوشابه باعث ایجاد حس خوشایند میشه، اما بهتره که به جای مصرف این نوشیدنی ها آب بنوشید که احساس ناخوشایند ایجاد میکنه برای مصرف دخانیات. سیگارهای الکترونیکی. امروزه مصرف سیگارهای الکترونیکی نسبت به سیگارهای ساده رواج بیشتری پیدا کرده. نیکوتین موجود در سیگارهای الکترونیکی باعث ایجاد دیابت نوع 2 در افراد غیر دیابتی میشه و در افراد دیابتی هم کنترل دیابت رو دچار مشکل میکنه. در افراد دیابتی که از انسولین استفاده میکنن، نیکوتین میتونه باعث افت شدید قند خون بشه. افراد دیابتی که انسولین استفاده نمی کنند به طریق این روش هایی که میگم میتونه نیکوتین باعث بالا رفتن قند خون اونها بشه. 1. به خاطر افزایش سطح مقاومت سلول ها به انسولین. 2. به خاطر افزایش چربی تریگلیسیرید که باعث مقاومت سلول به انسولین میشه. 3. به خاطر افزایش سطح هورمون هایی که مخالف انسولین هستن. 4. تنفس در هوای آلوده به دود نیکوتین. و 5. استفاده از سیگارهای الکترونیکی. بنابراین استفاده از سیگارهای الکترونیکی برای افراد مبتلا به دیابت ممنوعه. قلیان. مطالعات جدید نشون میده که سندروم متابولیک، دیابت و چاقی در افراد قلیانی خیلی بیشتر از افراد سیگاری هستش. فراموش نکنید که کشیدن یک جلسه قلیان برابر با مصرف چند بسته سیگاره. حتی ترکیبات سمی دود استنشاقی قلیان خیلی بیشتر از سیگاره. طبق تحقیقات انجام شده هر پک قلیان برابر با 16 نخ سیگار. با این آمار میشه نتیجه گرفت که قلیان با شتاب بیشتری قند خون رو افزایش میده. این موضوع کاملا روشنه که فیزیولوژی بدن زنان کاملا متفاوته با بدن مردان و شدت آسیب پذیر بودن بدن زنانی که از قلیان استفاده میکنن خیلی بیشتر از مردانی هستش که از قلیان استفاده میکنن. اما متاسفانه در کشور ما به یک روند پیش میره مصرف قلیان، یعنی خانوم ها و آقایون به یک اندازه قلیان استفاده میکنن. حتی دیده شده
شده در برخی خانواده ها خانوم ها بیشتر از قلیان استفاده میکنن که خب این یک خطر هشدار دهنده هستش که هم باعث افزایش سطح قند خون بانوان میشه و همین که خطرات جدی رو برای جنین در دوران بارداری به وجود میاره. برخی از تحقیقات نشون میده که نیکوتین موجود در اکثر سیگارها به صورت یکسانه، اما افرادی که از قلیان‌های سنتی استفاده میکنن 9 تا 10 برابر مونوکسید کربن بیشتری رو بیرون میدن نسبت به سیگارهای الکترونیکی و این باعث ایجاد خطر مسمومیت با مونوکسید کربن رو برای فرد ایجاد میکنه. مونوکسید کربن اثر مستقیمی روی هموگلوبین میذاره و باعث ایجاد کربوکسی هموگلوبین میشه که سوختهای اصلی مغز یعنی اکسیژن و قند رو کاهش میده و باعث ایجاد خطرهای جدی و همچنین بیهوشی در افراد مبتلا به دیابت میشه. در افراد مبتلا به دیابت که از قلیان استفاده میکنن احتمال داره که سموم دود یک واکنش التهابی در بافت‌های بدن به وجود بیاره که باعث مقاومت بدن به انسولین میشه. اثبات شده که کشیدن قلیان باعث میشه که روی برخی از سرطان‌ها تأثیر بذاره، یعنی در به وجود اومدن برخی از سرطان‌ها نقش داشته باشه و همچنین باعث ایجاد فشار خون و مشکلات قلبی عروقی میشه. توی این قسمت میخوام در مورد تأثیر مصرف مواد مخدر بر دیابت صحبت کنم. متاسفانه در بین افراد مبتلا به دیابت استفاده از مواد مخدر برای کاهش دردهای نوروپاتی دیده میشه که این امر باعث افزایش سطح قند خون در بلند مدت و همچنین مبتلا شدن به عوارض دیابت میشه. مصرف مواد مخدر سبب میل به خوردن چیزهای شیرین، افزایش وزن و به دنبالش عوارض حاد و مزمن دیابت میشه. ممکنه مواد مخدر در کوتاه مدت باعث کاهش قند خون بشه، اما هیچ تأثیری در بلند مدت بر روی کنترل قند خون شما نداره و حتی ممکنه باعث افزایش سطح قند خون شما و مبتلا شدن شما به عوارض دیابت بشه. افراد مبتلا به دیابت که به مواد مخدر اعتیاد دارند به این دلایل به پزشک مراجعه نمی‌کنند. 1. به خاطر نداشتن تغذیه مناسب. 2. به خاطر مشکلات روحی روانی. 3. به خاطر استفاده نکردن درست از داروهای خوراکی و یا انسولین. همه اینا باعث میشه که به کلینیک‌های درمانی و یا پزشک خود مراجعه نکنند و باعث ایجاد مشکلات جدی در این افراد میشه، مثل مشکلات قلبی عروقی، کلیه، چشم و حتی خدای نکرده مرگ و میر. این رو همیشه یادتون باشه که مصرف دخانیات تمام تلاش شما رو برای کنترل خوب و مناسب از بین میبره. پس همین الان برای ترک اون اقدام کنید. در سالهای اخیر به طور قابل توجهی تکنولوژی و فناوری دیابت تکامل یافته. از قلم‌های هوشمند انسولین گرفته تا دستگاه‌های CGMS، دستگاه‌های پایش مداوم قند خون یا سیستم پانکراس مصنوعی پمپ انسولین که خب افراد مبتلا به دیابت با استفاده از این تکنولوژی‌ها میتونن بهتر قند خونشون رو کنترل کنن. قراره توی این ویدیو در مورد 5 مورد از فناوری‌های نوین کنترل دیابت صحبت کنیم. 1. سیستم‌های نظارت بر کنترل قند خون CGMS ها. CGMS ها دستگاه‌های پایش مداوم قند خون هستند که روی بدن نصب میشن و قند خون کل 24 ساعته رو در هر زمان و هر مکان شما میتونید خیلی راحت از روی مانیتور و یا اپی که روی گوشی نصب شده ببینید. CGMS ها نه تنها به کنترل قند خون کمک میکنن بلکه پیش بینی میکنن که رژیم غذایی که دارن و یا ورزشی که افراد دیابتی میکنن چقدر نیاز به اصلاح و یا تغییر داره و اینکه چقدر بر روی قند خون اونها تأثیر میذاره. 2. پمپ های انسولین.
پمپ‌های انسولین عملکرد پانکراس سالم رو تقلید میکنه. پمپ‌های جدید ویژگی‌هایی مثل نرخ‌های پایه و یا متعدد تزریق دوز انسولین رو داره و یا همچنین ادغام میشه با دستگاه‌های CGMS که خب این حرکت و یا این امر خیلی به کنترل قند خون کمک میکنه. میشه گفت ترکیب پمپ انسولین با دستگاه‌های CGMS 80% یک کنترل مطلوب رو برای افراد مبتلا به دیابت وابسته به انسولین رقم میزنه. 3. سیستم پانکراس مصنوعی. این سیستم CGMS ها و پمپ های انسولین رو با یک ترکیب پیچیده تر با هم ادغام میکنه و با پایش مداوم سطح گلوکوز خون و همچنین تحویل انسولین مورد نیاز بدن میتونه برای افراد مبتلا به دیابت یک کنترل ایدئال رو رقم بزنه. 4. برنامه گوشی هوشمند و مدیریت داده ها. اپلیکیشن های گوشی های هوشمند ثابت کرده که ابزار بسیار خوبی برای مدیریت دیابت هستند. این اپلیکیشن ها با قابلیت ردیابی سطح قند خون، دوزهای مصرفی مقدار کربوهیدراتی که استفاده میشه و همچنین فعالیت بدنی دید جامعی از مدیریت دیابت رو به فرد دیابتی ارائه میده. همچنین با داشتن ویژگی‌هایی مثل یادآوری دارو، دسترسی به منابع آموزشی و امکان اشتراک گذاری داده‌ها و اطلاعات بیمار با پزشک معالج، کار مدیریت دیابت رو برای فرد دیابتی بسیار آسان کرده. 5. پزشکی از راه دور و نظارت از راه دور. فناوری پزشکی از راه دور و درمان از راه دور در سالهای اخیر خیلی رواج پیدا کرده. این فناوری به افراد مبتلا به دیابت کمک کرده که بدون نیاز به حضور فیزیکی و یا مراجعه به کلینیک خیلی راحت میتونن از طریق دستگاه‌های نظارت از راه دور و اینکه ملاقات‌های مجازی با پزشک معالجشون مدیریت از راه دور رو ارزیابی کنن. فناوری دیابت و نحوه مدیریت وضعیت افراد مبتلا به دیابت رو تغییر داده. افراد مبتلا به دیابت خیلی راحت میتونن با استفاده از این داده‌ها و ابزارها قند خونشون رو مدیریت کنن. CGMS ها، پمپ های انسولین، سیستم پانکراس مصنوعی، اپلیکیشن های گوشی های هوشمند، پزشک از راه دور، عصر جدیدی رو در مدیریت قند خون ایجاد کرده. با ادامه تحقیقات و نوآوری دیابت این پتانسیل وجود داره که زندگی افراد مبتلا به دیابت بهتر بشه. پیشنهاد میکنم ویدیوی تجهیزاتی که من استفاده میکردم رو ببینید. توی اون ویدیو در مورد تجربیات خودم از استفاده از پمپ انسولین به مدت 15 سال گفتم براتون. افراد غیر دیابتی چیکار کنن که مبتلا به دیابت نشن؟ برای جلوگیری از خطر مبتلا شدن به دیابت یه سری استراتژی هایی هستش که با در نظر گرفتن اونها و رعایت کردنشون میتونید از ابتلا به دیابت جلوگیری کنید. حفظ وزن سالم و کاهش وزن میتونه به صورت قابل توجهی خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو در افراد کاهش بده. مطالعات نشون داده که کاهش 7 تا 10% وزن بدن، شرکت در فعالیت بدنی منظم، ورزش روتین، حداقل 150 دقیقه ورزش هوازی با شدت متوسط یا 75 دقیقه ورزش شدید در هفته میتونه خطر مبتلا شدن به دیابت نوع 2 رو کاهش بده. فعالیت بدنی میتونه به مدیریت وزن، بهبود حساسیت به انسولین و ارتقای سلامت کلی کمک کنه. از یک رژیم غذایی متعادل پیروی کنید. داشتن یک برنامه غذایی سالم با تمرکز بر غلات کامل، میوه ها، سبزیجات، پروتئین های بدون چربی. فراموش نکنید که محدود کردن نوشیدنی های شیرین، غذاهای فرآوری شده، غذاهایی که چربی های بالای اشباع شده دارن میتونه خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو کاهش بده.
محدود کردن مصرف کربوهیدرات ها، به کمیت و کیفیت دریافت کربوهیدرات ها توجه کنید. کاهش مصرف کربوهیدرات های تصفیه شده، نوشیدنی های شیرین، غذاهای شیرین میتونه به مدیریت سطح قند خون و کاهش خطر ابتلا به دیابت کمک کنه. اجتناب از سیگار کشیدن و کلاً دخانیات. افرادی که سیگار یا قلیون میکشن و یا هر مواد مخدر دیگه‌ای خطر ابتلا به دیابت رو در خودشون افزایش میدن. ترک سیگار یا هر دخانیات دیگه‌ای میتونه خطر ابتلا به دیابت رو در افراد کاهش بده. معاینات منظم سلامت. معاینات منظم با یک ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی میتونه به پایش سطح قند خون و شناسایی عوامل خطر بالقوه دیابت کمک کنه. زمانی که شما مراقبت‌های بهداشتی رو انجام بدید و مرتب چکاپ‌ها رو انجام بدید، با نتایجی که خب از غربالگری‌هایی که انجام دادید به دست میارید، میتونید خیلی آگاهانه در مورد سبک زندگیتون تصمیم بگیرید. چرا که از وضعیت جسمانی خودتون خب مطلع میشید. اگرچه که این استراتژی هایی که گفتم میتونه به کاهش خطر ابتلا به دیابت کمک کنه، توجه به این نکته ها مهمه. اگرچه که رعایت این استراتژی ها میتونه خطر ابتلا به دیابت رو در شما کاهش بده، اما ممکنه پیشگیری مطلق رو تضمین نکنه. متاسفانه عوامل ژنتیکی و سایر شرایط فردی ممکنه در خطر ابتلا به دیابت نقش داشته باشه. همیشه برای مشاوره و راهنمایی‌های شخصی برای افراد توصیه میشه که اگر خدایی نکرده در خطر ابتلا به بیماری خاصی قرار گرفتن، بتونن یا جلوگیری کنن از اون مشکل و یا اینکه اگر حالا درگیرش شدن بتونن به خوبی مدیریتش کنن. معمولا وقتی که مسئله وزن بالا نداریم، خب مشکلی هم بابت خوردن برنج کته هم وجود نداره. همین برنج کته اگه با سبزیجات مخلوط بشه یا اینکه با حبوبات مخلوط بشه، خب خیلی دلچسب‌تر و جذاب‌تر هم میشه، مثل لوبیا پلو، عدس پلو، ماش پلو. اما زمانی که ما بخوایم به یه فرد دیابتی رژیم بدیم یا فردی که در دوران بارداری هستش و خب وزنش بالا رفته و قصد داره که کاهش وزن داشته باشه یا وزنش رو کنترل کنه، برنامه غذایی بهش داده میشه که پیشنهاد میشه برنج آبکش استفاده کنه. به دو دلیل. یکی اینکه برنج آبکش سرعت بالا رفتن قند خون رو کاهش میده، یعنی خیلی آروم آروم قند خون رو بالا میبره. دوم اینکه شما ممکنه حجم بیشتری از برنج کته رو بخورید نسبت به برنج آبکش، ولی خب ممکنه زودم سیر نشید. حالا سوال پیش میاد، املاحی که از بین میره رو چی کار کنی؟ یه نکته رو بهتره که بدونید، زمانی که سبوس برنج رو میگیرن، خیلی از ویتامین ها و املاحی که ما میخوایم و نیاز داریم خب از بین میره. پس زمانی که شما دارید برنج رو آبکش میکنین، صرفا دارید بار نشاسته‌ای اون برنج رو کمتر میکنید. وقتی برنج رو آبکش کردید، برنجی که ریختید توی قابلمه، از سبوس‌های برنج عمدتاً تخمیر شده یه استاندارد استفاده کنید برای تامین اون ویتامین ها و املاحی که خب حالا توی برنج هستش و توصیه میشه که از سبوس‌های فله‌ای استفاده نکنید. حالا در مورد رژیم غذایی افراد مبتلا به دیابت نوع 1، توصیه‌های کلی برای افراد مبتلا به دیابت نوع 1 به این شرحه: 1. وعده‌های غذایی رو از دست ندین. 2. در ساعات مشخص در شبانه روز غذا بخورید. 3. به برچسب حقایق مواد غذایی که روی بسته‌بندی اون کالا حک میشه توجه کنید. همچنین برای تأمین مقدار کافی انسولین از کربوهیدرات ها بهتره که با پزشک تغذیه و یا پزشک خودتون مشورت کنید. یه نکته خیلی مهمی که حتما بایستی توی برنامه غذاییتون داشته باشید اینه که باید چربی ها، پروتئین ها، کربوهیدرات های سالم با مواد مغذی مطلوب رو حتما توی رژیم غذاییتون داشته باشید که خب برای این کار بهتره با متخصص تغذیه مشورت کنید.
مهمترین جزء رژیم غذایی شما کربوهیدرات ها هستن که بیش از نیمی از رژیم شما رو تشکیل میدن. پس بهتره اطلاعات کافی در موردش کسب کنید. ما 3 مدل کربوهیدرات داریم: قندهای ساده، نشاسته ها و فیبرها. اگر دیابت نوع 1 دارید خیلی مهمه که مصرف کربوهیدرات ها رو مدیریت کنید. برخی از کربوهیدرات ها نسبت به سایر قندها عملکرد سریعتری دارن و سریعتر هضم و جذب میشن در خون. اگر شما قند خونهای پایین رو تجربه میکنید معمولا و دائم دچار افت قند خون میشید، خیلی مهمه که از یک واحد کربوهیدرات که خب 15 گرم کربوهیدرات رو شامل میشه استفاده کنید و کربوهیدراتی که شما مصرف میکنید باید جزء اون دسته از کربوهیدراتی باشه که سریع العمل هستش. چند نمونه از کربوهیدرات های سریع العمل که حاوی 15 گرم کربوهیدرات هستن مثل 2 قاشق غذاخوری کشمش، 1 قاشق غذاخوری عسل، نصف لیوان آب میوه و 1 عدد میوه کوچیک یا متوسط. در واقع دیابت با همه سختی‌هایی که داره محدودیت نیست، بلکه یه سبک زندگی سالمه و تو رو مجبورت میکنه بیشتر مراقب خودت باشی. میشه گفت آمار مبتلایان به دیابت، چه نوع 1 چه نوع 2 چه دیابت بارداری، یه آمار بسیار چشمگیری هستش در کل دنیا. که خب سلبریتی هایی هم داریم که از این قضیه مستثنا نیستن. ما ورزشکارا، هنرمندا و سیاستمدارای زیادی در دنیا داریم که مبتلا به دیابت هستن. یه سری هاشون قبل از زندگی حرفه‌ایشون مبتلا به دیابت شدن و یه سری ها هم بعد از زندگی حرفه‌ایشون. قراره توی این ویدیو در موردشون صحبت کنیم تا شما هم با این افراد بیشتر آشنا بشید. دوباره تکرار میکنم، دیابت محدودیت نیستش. محدودیت ها همیشه ریشه در افکار و ذهن آدم داره، نه وضعیت جسمانیش. تام هنکس، بازیگر مشهوری که برنده جایزه اسکار شد. او متولد 1956 که به دیابت نوع 2 مبتلاست. هنکس زمانی که مهمان یک برنامه تلویزیونی بود، مجری برنامه ازش خواستش که در مورد لاغری ناگهانیش صحبت کنه. هنکس گفت به خاطر این مشکل به پزشکم مراجعه کردم و متوجه شدم بعد از آزمایشات که من مبتلا به دیابت نوع 2 شدم. هنکس در سن 36 سالگی مبتلا به دیابت شد ولی گفتش که این وضعیت قابل کنترله و من از پسش برمیام. بشار اسد، شاید خیلی از شماها اسمش به گوشتون آشنا باشه. اون یه سیاستمدار و یک چشم پزشک اهل سوریه هست. او متولد 1965 و علاوه بر سمت ریاست جمهوری دیابت نوع 2 هم از پدرش به ارث برده. لری کینگ، او مجری مشهور آمریکایی است و متولد 1933. او مبتلا به دیابت نوع 2 و در یک برنامه تلویزیونی گفته که دیابت قابل کنترله. خب همونطور که میدونید دیابت مشکلات قلبی، کلیوی، سکته مغزی و مشکلات جدی دیگه‌ای رو هم متحمل میشه. خب کینگ هم جراحی بایپاس قلب انجام داده. متاسفانه کینگ به شدت سیگاری بوده و خب سیگار به قلب اون آسیب وارد میکنه. اما کینگ با مراقبت و کنترل دیابتش و همچنین ترک سیگار تونست مشکلات قلبیشو برطرف کنه. سلما هایک، او متولد 1966 و برنده جایزه اسکار بوده. او مبتلا به دیابت بارداری شد. دیابت بارداری وضعیتی هستش که در برخی از افراد به خاطر عدم تعادل هورمون‌ها این اتفاق میفته. و همچنین هایک سابقه دیابت خانوادگی هم داره. کارشناسا توصیه میکنن که خانم‌های باردار در هفته 24 تا 28 بارداری وضعیت خودشونو از نظر دیابت بررسی کنن. افرادی که سابقه خانوادگی دیابت نوع 2 دارن حتما بایستی قبل از اقدام به بارداری وضعیت خودشونو از نظر دیابت و قند خونشون بررسی کنن. دیابت بارداری ممکنه بعد از زایمان خود به خود خوب بشه، اما ممکنه در بارداری بعدی همین اتفاق بیفته. گاهن هم دیابت بارداری همراه اون فرد میمونه و فرد مبتلا به دیابت نوع 2 میشه.
اما افرادی که در دوران بارداری مبتلا به دیابت بارداری میشن و بعد از زایمان این مشکل برطرف میشه، حتما حواسشون باشه که خدای نکرده در آینده مبتلا به دیابت نوع 2 نشن، یعنی با داشتن یه سبک زندگی سالم و مراقبت هایی که بایستی انجام بشه از این اتفاق جلوگیری کنن. نیک جونس، خواننده‌ای که متولد 1992 و در سال 2007 در حالی که مبتلا به دیابت نوع 1 شده بود وارد صحنه موسیقی شد. او گفته بعد از نمایان شدن برخی از علائم دیابت که شامل تشنگی زیاد و کاهش شدید وزن بوده، دیابت نوع 1 در او تشخیص داده شده. در ادامه صحبتاش در مورد دیابتش گفته یاد گرفتم که وضعیت خودم رو مدیریتش کنم. یه پرانتز باز کنم، دیابت نوع 1 بیشتر برای کودکان و نوجوانان اتفاق میفته. شایع‌ترین نوع دیابت بین افراد زیر 30 سال تقریبا، اما در کل در هر سنی ممکن اتفاق بیفته. پاولا دین، سرآشپز خیلی مشهوری که متولد 1947 در سال 2012 اعلام کرد که مبتلا به دیابت نوع 2. او به دستورات آشپزی کره‌ایش معروف بود. گفته چند سال اولی که مبتلا به دیابت شده دوست نداشته که بقیه در مورد بیماریش بدونن و علنی بشه، چون آماده این کار نبوده، ولی حالا میخواد همه دنیا بدونن و اینکه در ادامه گفته دیابت برابر با مرگ نیستش. کیم کارداشیان، مطمئنم خیلی از شماها کیم کارداشیان رو میشناسین. اون یک چهره مشهور تلویزیونی هستش که متولد 1956. او در دوران بارداری هایی که داشته مبتلا به دیابت بارداری میشده. جی کاتلر، بازیکن مشهور خط حمله فوتبال آمریکایی. او متولد 1983 و در سال 2008 بعد از 16 کیلو کاهش وزن متوجه شد که مبتلا به دیابت نوع 1 شده. کاتلر اجازه نداد دیابت اونو از میدون بدر کنه. در حال حاضر هم برای مدیریت دیابتش از پمپ انسولین استفاده میکنه و به خوبی دیابت رو مدیریتش کرده. یه توضیح مختصر میخوام در مورد دیابت نوع 1 بدم. دیابت نوع 1 به خاطر ضعف و اختلال در سیستم ایمنی بدن و حمله اونها به سلولهای انسولین ساز اتفاق میفته. انسولین هورمونی هستش که قند خون رو کنترل میکنه. زمانی که این سلول در بدن انسولین ترشح نکنه، فرد دیابتی مجبور انسولین رو تزریق کنه. برت مایکلز، خواننده و ستاره راک، او از سن 6 سالگی مبتلا به دیابت نوع 1 شده. طبق چیزی که توی وبسایتش نوشته روزی 4 نوبت انسولین تزریق میکنه و 8 نوبت قند خونش رو چک میکنه. متاسفانه در سال 2010 دچار خونریزی مغزی میشه. با این حال در برنامه تلویزیونی سلبریتی پرنتس برنده میشه و جایزه $250,000 رو به انجمن دیابت آمریکا هدیه میکنه. مشاهیر و ورزشکاران بلند آوازه و شخصیت‌های اجتماعی تراز اول زیادی هستن که علیرغم ابتلا به دیابت هرگز اجازه ندادن که این شرایط اهداف و آرمان‌های اونا رو تحت تاثیر قرار بده. به همین دلیل این افراد الهام بخش افراد زیادی هستن که شرایط مشابه اونا رو دارن. با یک سرچ ساده اسامی صدها فرد مبتلا به دیابت که شخصیت‌های بسیار محبوب و معروفی دارن رو شما میتونید ببینید که دیابت مانع رسیدن اونها به اهدافشون نشده. ایمان بیارید که دیابت یک محدودیت نیست. پمپ انسولین چیه و به چه دردی میخوره؟ شرکت‌های سازنده پمپ انسولین سعی کردن که این دستگاه رو کاملا مشابه سلول پانکراس طراحی کنن. ابتدا قصد دارم شما رو با تاریخچه پمپ انسولین آشنا کنم. در طول سالها پس از کشف انسولین، دانشمندان به دنبال روشی برای انتقال انسولین مانند عملکرد لوزالمعده بودند. تاریخچه پمپ انسولین به دهه 70 میلادی برمیگرده. اولین پمپ انسولینی که ساخته شد در ابعاد خیلی بزرگ، تقریبا به اندازه یک کوله پشتی کوهنوردی بوده. اما خب در حال حاضر ابعاد پمپ‌های انسولین به اندازه یک کارت اعتباری یا یک گوشی هوشمنده. پمپ انسولین از سال 1990 به صورت پمپ‌های قابل حمل برای افراد بزرگسالی که مبتلا به دیابت بودن و انسولین استفاده می‌کردن مورد استفاده قرار گرفت.
از سال 2009 استفاده از پمپ‌های انسولین برای کودکان مبتلا به دیابت نوع 1 توسط سازمان غذا و داروی آمریکا تایید شد. پمپ انسولین خارج از بدن قرار میگیره و محتویات داخل مخزن اون به واسطه یه لوله باریک و یک سوزن نازک به یه لایه از چربی زیر پوست تزریق میشه. انسولین مورد استفاده در پمپ انسولین سریع الاثره و میتونه شرایطی مانند پانکراس رو برای بدن تقلید کنه. پمپ انسولین به طور کلی 2 نوع تزریق انجام میده. یک، به صورت مدام و 24 ساعته که بهش انسولین پایه و یا بیسال گفته میشه و دومین گزینه بعد از مصرف مواد غذایی برای جلوگیری از بالا رفتن قند خون. حالا چه قابلیت هایی داره پمپ انسولین؟ در پمپ انسولین مقدار انسولین پایه توسط پزشک تعیین میشه و این قابلیت وجود داره که چندین برنامه برای انسولین پایه تنظیم بشه. در نتیجه بسته به زمانهای مختلف شبانه روز، حساسیت بدن به انسولین، مصرف غذا و فعالیت بدنی میتونیم مقادیر مختلفی انسولین رو تزریق کنیم. به عنوان مثال اگر فعالیت بدنی خارج از برنامه داشته باشیم میتونیم با قطع انسولین پایه از افت ناگهانی قند خون جلوگیری کنیم. برنامه مقدار انسولینی که برای غذا تزریق میشه با توجه به میزان مصرفی کربوهیدرات و با مشورت پزشک و توسط خود فرد انجام میشه. یه پرانتز باز کنم، افرادی که تصمیم دارن با پمپ انسولین دیابت رو کنترلش کنن خیلی مهمه که حتما در مورد کار با این دستگاه آموزش ببینن و تحت نظر پزشکی باشن که کاملا به این دستگاه آگاهه. اکثر پمپ‌ها دارای برنامه محاسباتی انسولین غذایی هستن که برای تعیین مقدار دوز انسولین مصرفی به شما کمک میکنن. محل‌های مجاز برای نصب پمپ کجاست؟ محل‌های مجاز دقیقاً همون محلاییه که با سرنگ و یا قلم انسولین تزریق میکنی. این پمپ انسولین منه که به مدت 15 سال ازش استفاده کردم. مترونیک، یک پمپ آمریکاییه، میشه گفت جزو پمپ‌های خیلی خوبی هستش که در سطح جهان ازش استفاده میشه و اینکه حالا من ستشو ندارم چون 2 سال دارم از قلم استفاده میکنم، گذاشتمش کنار. و این مخزن پمپ انسولینمه که داخلشو با انسولین سریع الاثر پر میکردم. انسولینی که ابتدا استفاده میکردم برای پر کردن مخزن ریگولار بود چون اون زمان انسولین های قلمی هنوز نیومده بود و بعد از اون من از اپیدرا استفاده میکردم برای پر کردن مخزن پمپ انسولینم. ولی خب عکس 3 تا براتون اینجا میذارم. سوزن رو ما از قسمت بیرونی ست میکشیم بیرون و یک آنژوکت پلاستیکی کوچیکی داخل بدن میمونه که از اون قسمت انسولین وارد بدن میشه. هر دفعه باید محل نصب ست عوض بشه. تقریبا هر 3 یا 4 روز نهایتاً بایستی ست و مخزن تعویض بشه. همونطور که توی ویدیوی قبلی گفتم هر روش کنترل دیابت رو که شما تجربه کنید بازم چالش هایی هستش که خب ممکنه بهش بر بخورید. برای پمپ انسولین هم که خب چالش ها میشه گفت با توجه به شرایطی که ما توی ایران داریم یکم بیشتره. مهمترین موضوع و چالش تهیه تجهیزات و قیمت اوناست. خب زمانی که من پمپ انسولین استفاده می‌کردم اوایل خوب بود، یعنی اوایل تنها مشکلی که من داشتم این بود که کسی این دستگاه رو خیلی نمیشناخت و بابت عدم آگاهی درست، بابت اینکه کسی این دستگاه رو نمیشناخت کمی اذیت میشدم. با وجود شبکه‌های اجتماعی میشه گفتش که خب اطلاع رسانی‌ها بیشتر شد، یعنی الان در حال حاضر نسبت به گذشته آگاهی و شناخت افراد، حالا چه دیابتی‌ها چه غیر دیابتی‌ها، نسبت به این دستگاه بیشتره و اون چالش هایی که حالا ما 15 سال پیش تجربه کردیم و ممکنه بچه‌ها الان تجربه نکنن. الان مثل این که شرایط داره دوباره اوکی میشه، ولی خب من دیدم با قلم انسولینم میتونم
دیابت رو به خوبی کنترل کنم. گرچه که هیچی پمپ انسولین نمیشه، یعنی واقعا کار کردن با پمپ انسولین، کنترل دیابت با پمپ انسولین خیلی راحت تر و بهتره. به قول پزشک من عرض زندگی تو زیاد میکنه پمپ انسولین، یعنی دست توی دیابتی رو باز میذاره واسه اینکه تغذیت به نسبت راحت تر و آزادتری نسبت به کسایی که از سرنگ استفاده میکنن یا قلم میذارن. خب اینا رو داره، ولی خب من فعلا تصمیم گرفتم پمپ انسولین نذارم. ببینید کسایی که قصد دارن بیان روی پمپ انسولین خیلی مهمه که حتما در مورد کار با این دستگاه آموزش ببینن، شمارش کربوهیدرات ها رو به درستی انجام بدن و اینکه حتما باید مرتب قند خون چک بشه و به دستگاه وارد بشه. حالا دستگاه‌های جدید پمپ انسولین این قابلیت رو دارن که خودشون اندازه‌گیری میکنن قند خون رو همراه با دستگاه‌های پایش مداوم قند خونی که با پمپ هستش، یعنی شما 2 تا دستگاه وصل میکنید. کاملا این 2 تا دستگاه میتونن به خوبی مدیریت کنن دیابت اون فردو. ولی خب دستگاه‌های قدیمی که بوده، مثلا این دستگاه قدیمیه، ما باید با گلوکومتر قند خون رو چک می‌کردیم، به دستگاه وارد می‌کردیم، بعد میگفتیم کربوهیدراتی که الان می‌خوایم بخوریم، اون مواد غذایی که می‌خوایم بخوریم چقدر کربوهیدرات داره و خودش محاسبه می‌کرد که بدن تو با توجه به این قند خون و با توجه به برنامه بیسالی که داری، نمیدونم چیزی که الان میخوای بخوری، چقدر الان بدن تو انسولین احتیاج داره و خب کار تزریق انجام میشد. خیلی ها فکر میکنن پمپ انسولین به تنهایی معجزه میکنه. من همیشه توی صحبتام گفتم که واقعا پمپ انسولین معجزه نمیکنه، یعنی 50% کنترل ایدئال، کنترل خوب دیابت بستگی به پمپ انسولین داره که خب این 50% رو به خوبی انجام میده. اما اگر 50% که به عهده خود فرد دیابتیه به درستی انجام نشه، میشه گفت 100% یک کنترل افتضاح برای اون فرد دیابتی به بار میاره. پس اون 50% که بستگی به خود فرد داره خیلی مهمتره. من خیلی ها رو دیدم که تا اینکه پمپ انسولین گذاشتن هرچی دلشون میخواسته میخوردن و تون میزدن به دستگاه. خب یکی از چیزایی که ممکنه، یعنی یکی از مشکلاتی که ممکنه برای اون فرد به وجود بیاد مسئله چاقیه. یعنی درسته که تو انسولین رو تون داری تزریق میکنی، راحتی توی برنامه خوردن و میان وعده، ولی یعنی برای مقدارش، از این طرف تو چاق میشی و باز برای خود مسئله چاقی ممکنه درگیر دردسر بشی. افرادی که میان روی پمپ انسولین خیلی مهمه که برنامه مشخصی داشته باشن برای خوردن وعده‌های اصلی غذا و میان وعده‌شون و اینطوری نباشه که هرچی دلشون خواست بخورن سریع انسولینشو بزنن. این گفتم هم باعث چاقی میشه، همین که ممکنه یهو افتقند ناگهانی بهتون دست بده. خیلی ها میگن که پمپ انسولین به درد نمیخوره، ما دائما افتقند خونیم. نمیگن که ما واسه هر چیز کوچیک و بزرگی که داریم میخوریم انسولینی میزنیم که مناسب اون مقدار کربوهیدراتی که مصرف کردیم نبوده، یعنی بیشتر از نیازشون انسولین تزریق شده. خب این مسئله باعث میشه که طرف افتقند خون بده. ولی خب با رعایت یه سری نکات آموزشی و چک کردن منظم قند خون شما میتونید یک کنترل خیلی ایدئال و خوبی با پمپ انسولین تجربه کنید. خب یه سری چالش های دیگه ای داره پمپ انسولین. کسایی که تازه میان روی پمپ میشه گفت اوایل عادت ندارن، فراموش میکنن باید قند خونشون رو چک کنن، به دستگاه وارد کنن، برای شمارش کربوهیدرات ها یکم مشکل دارن، هنوز دستشون نیومده دقیقاً باید چیکار کنن. تو اون تایم ممکنه یکم نوسانات قندی رو تجربه کنن، ممکنه یکم سختشون باشه حمله این دستگاه، چون بالاخره این دستگاه باید دائم بهت وصل باشه و تو در کل 24 ساعت شاید 1 ساعت بتونی از خودت جدا کنی و این یکم براشون سخته. به نظر من 1 سال زمان میبره تا اینکه کلا با تمام شرایط و چالشایی که پمپ انسولین ممکنه برات به وجود بیاره عادت کنی. ولی خب به کنترل خوبش واقعا میارزه داشتن پمپ انسولین. بعضی موقع‌ها به خاطر مسدود شدن مسیر انسولین، یعنی اون آنژوکتی که توی بدن هست به واسطه حالا خون یا چربی مسدود میشه و انسولین به بدن نمیرسه. گاهم شما متوجه نمیشی قند خونتون میره بالا، با اینکه پمپ انسولین آلارم میده که من یه مشکلی دارم، حالا
مشکل از ست، مشکل از مخزن، مشکل از باتری، مشکل از موتور دستگاه یا هر چی خود دستگاه اعلام میکنه. ولی بعضی موقع خب متوجه نمیشیم صدای نویزشو. بعد که شما متوجه نمیشین میره رو ویبره، یعنی نهایتا با ویبره دیگه شما متوجه میشین که یه مشکلی برای دستگاهتون به وجود اومده. خب باید اونجا ستو جدا کنید، دوباره یه ست جدید، یک محل جدید نصب کنید. یه مسئله دیگه که هست مسئله باتری‌های پمپ انسولینه. هر باتری رو روی دستگاه نذارید یا هر باتری کلا به دستگاه شما نمیخوره. یک باتری‌های مشخص شده ای داره که خب بهتره با اون شرکت نمایندگی حتما مشورت کنید که چه باتری‌های بهتری تهیه کنید. اون باتری‌ها رو بهتره همیشه داشته باشید که خدای نکرده به خاطر پیدا نکردن باتری به مشکل نخورید. گاهی میبینید همه چی خوبه، دستگاه هم هیچ آلارمی نداده، همه چی به نظر نرمال میاد، اما حس میکنید که انسولین هم وارد بدنتون میشه، اما حس میکنید قند خونتون بالاست و پایین نمیاد. در اینجا بهتره که محل نصب ستو عوض کنید و یه جا دیگه ستو نصب کنید. البته این برای زمانیه که از 4 روز بیشتر افراد ست پمپو عوض نمیکنن. برای خانوم‌های دیابتی که قصد بارداری دارن، برای خانوم‌های بارداری که دیابت دارن، برای بچه‌هایی که سن بیشتر از 7 سال دارن و تو دوران مدرسه خب برای تزریق انسولین و کنترل دیابتشون به مشکل میخورن، این افراد گزینه‌های خوبی هستن برای نصب پمپ انسولین. پمپ انسولین خیلی میتونه برای پایین آوردن خب اوانسی، کنترل بهتر قند خون، مدیریت بهتر قند خون در دوران بارداری، مدیریت بهتر قند خون در دوران مدرسه برای بچه‌های دیابتی باشه. ولی خب همونطور که در ابتدای ویدیو گفتم خیلی مهمه که حتما در مورد کار با پمپ انسولین آموزش‌های لازم و کافی دیده بشه.